فساد، رشوه‌خواری و شفافیت مؤسسات در ایران. در سالهای اخیر فساد اداری به حدی در کشورهای مختلف روش پیدا نموده است که سازمان ملل متحد در بند 5 و 6 از هدف 16 سند 23 یونسکو از کشورهای جهان تقاضا نمود که در راه تقویت مبارزه با فساد و رشوه‌خواری و شفافیت در مؤسسات و ارگانهای دولتی و غیر دولتی تلاش کنند. فساد اداری پدیده شومی است که بر نظام اداری دولت‌ها سایه انداخته و هر لحظه دوام و پایداری دولت‌ها را به لرزه می‌اندازد. برخی سازمان‌های جهانی از جمله سازمان شفافیت بین‌الملل به بررسی پدیده فساد در دولت‌ها می‌پردازند و هر ساله آماری از وضعیت فساد موجود در دستگاه‌های اداری کشورهای جهان ارائه می‌دهند. در سال 2020 از 180 کشور بررسی شده بیش از 90 کشور از 100 امتیاز تنها 50 امتیاز کسب نمودند که این آمار بیانگر فساد اداری گسترده در سطح جهان می باشد. ایران با کسب امتیاز 25 و با 3 پله سقوط نسبت به سال گذشته در رده 149 در کنار کشورهایی مثل تاجیکستان، لبنان، نیجریه، موزامبیک و ماداگاسکار در وضعیت بدتری قرار گرفته است و سومالی و سودان جنوبی با کسب امتیاز 12 جز فاسدترین کشورهای جهان ارزیابی شدند. نگاهی به این آمارها نشان می‌دهد کشورهای در حال توسعه و به اصطلاح جهان سوم بیشتر در معرض این پدیده شوم بوده که مهمترین دلیل آن فقدان قانون و از آن مهمتر فقدان اراده و فرهنگ عمومی برای اجرای قانون مبارزه با فساد است. از سال 1385 قانون الحاق دولت جمهوری اسلامی ایران به کنوانسیون سازمان ملل متحد برای مبارزه با فساد امضا و مورد اجرا قرار گرفت. اما با این حال همواره شاهد افزایش فساد مؤسسات و سازمان‌ها در ایران هستیم. در ایران گسترش فساد، آن هم فساد سازمان یافته، سیاست‌های دولت را در تضاد با منافع اکثریت قرار داده و از این طریق به کاهش اثربخشی دولت‌ها در هدایت امور انجامیده است و متأسفانه به جای دستگیری و پیگیری اختلاسگران، افشاگران جرائم فساد اداری و مالی را مجازات و تحت تعقیب قرار می‌دهد که در نتیجه اعتماد مردم را نسبت به دستگاه‌های دولتی و غیر دولتی کاهش داده و بی‌تفاوتی، تنبلی و بی‌کفایتی در سطح جامعه را موجب شده است. متأسفانه ایران همچنین پیشرفت چشمگیری در زمینه مبارزه با پولشویی یا همان فرار سرمایه که خروج غیررسمی و غیرقانونی سرمایه از کشور یا ورود به آن است و جرایم ناشی از آن انجام نداده است. مجموع اختلاس‌ها در ایران طی دهه‌ها افزایش داشته است و متأسفانه حق شهروندان ایرانی به تبع این اتفاق ضایع شده است و شرایط زندگی را برای هموطنانمان دشوارتر از قبل نموده است. با وجود آنکه در اصل 49 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران در خصوص ممنوعیت اخذ پورسان در معاملات خارجی و قانون تشدید مجازات مرتکبین ارتشاء، اختلاس، سرقت و سوء استفاده از موقوفات و همچنین در فصل 11 قانون مجازات اسلامی مجازات‌های سنگینی برای ارتشاء، ربا و کلاهبرداری سخن گفته شده است، اما فساد در بخش‌های مختلف کشور از جمله دولت‌ها، شوراها و شهرداری‌ها، بانک‌ها، بخش شبه دولتی، بخش خصوصی، در نمایندگان مجلس، در قوه قضاییه و در روحانیت رخنه کرده است و متأسفانه وجود قوانین بین‌المللی و داخلی مانع فساد در دولت ایران نشده است. اما راهکار مقابله با این معضل چیست؟ از جمله راهکارهایی که توسط کارشناسان و متخصصین این حوزه پیشنهاد می شود،
می توان به موارد زیر اشاره کرد. تصویب قوانینی که فساد اداری و مالی در آن مطابق با کنوانسیون سازمان ملل متحد علیه فساد جرم شناخته شود. تصویب قانون محافظتی جداگانه برای افشاگران جرایم فساد اداری که با معیارهای جهانی مطابقت داشته باشد. تحقیق و تعقیب فسادهای اداری و همگانی کردن نتایج آن به منظور پایان دادن به مسئولیت از مجازات از جمله مواردی که توسط مقامات بلند رتبه دولتی و وابستگان آنها صورت می‌گیرد. ثبت و ارزیابی دارایی‌های مقامات دولتی و نشر همه متون قراردادهای تدارکات ملی و دولتی. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید. روی علامت زنگوله کلیک کرده و گزینه آل را انتخاب فرمایید. لایک و یا دیسلایک نموده و نظرات سازنده خود را با ما به اشتراک بگذارید.